اینجا میتونین توی نقطه مرکزی زمین بیستین. اینجا خط استواست. خط استوا در کشور اکوادور، یعنی اینجا درست وسط کره زمینه. اینجا نیم کره جنوبی و اینجا نیم کره. سیوداد میتاد دل موندو، شهر وسط جهان توی اکوادور، به عنوان یکی از شناخته شده ترین مناطق آمریکای جنوبیه. برخلاف تصوری که ما از استوا داریم که باید منطقه حاره باشه و جهنم گرما، هوا اینجا همیشه شبیه بهاره و نسیمای خنکی که داره علتش ارتفاع بالای این منطقه از سطح دریاست. معروفترین دیدنی خط استوا هم اینجاست، میتاد دل موندو. یه سازه نمادین اینجاست، یه ساختمون سنگی غول‌پیکر که به عنوان نقطه مرکزی زمین در نظر گرفته شده و شما میتونین روی خط استوا که روی زمین نشون داده شده وایسین و کلی عکس از دو نیم کره مختلف زمین بگیرین. این ساختمون به عنوان یه میراث جهانی یونسکو ثبت شده و طراحیش ترکیبی از معماری قرون وسطا و هنر مدرنه. این سازه نمادی از تلاش برای نشون دادن تعادل بین دو نیم کره دنیا و نقش مهمی که اکوادور به عنوان نقطه مرکزی توی نیمکره شمالی و جنوبی ایفا میکنه. تو قسمت ورودی بنا یه فضا وجود داره که به عنوان مرکز فعالیت‌های فرهنگی و هنری استفاده میشه. این امکان هم وجود داره که شما از این سازه بالا برین و یه چشمانداز دیدنی رو ببینین. این هم کلیسای خط استوا که این محراب درست رو خط استواست و درست به سمت شرق. چه جالب، همه کلیساهای دنیا محرابشون به سمت شرقه و این دقیقاً به سمت شرقه، دقیقاً وسط زمین به سمت شرقه. و این هم در کلیسا که به سمت غربه. یه تجربه جالبی هم که تو اینجا وجود داره توازن تخم مرغه. روی خط استوا میشه تخم مرغ رو از سر روی یک میخ قرار داد و تعادلش برقرار میشه. به این ترتیب محلی‌ها میگن تو خط استوا به دلیل وجود نیروهای مغناطیسی بیشتر توازن تخم مرغ راحت‌تره. اما خب اینطور به نظر میاد که هر جای دیگه‌ای هم توی دنیا شما این تلاشو بکنین تخم مرغ رو تو این حالت میتونین نگه دارین بدون تاثیر نیروهای مغناطیسی مربوط به خط استوا. این تجربه به شما احساس وصل بودن به مرکز جهان رو میده. حالا بذارین یه چیزی رو بگم که همه چیزایی که تا الان گفتم و زیر سوال میبره. این که میتاد دل موندو وسط زمین نیست. یعنی تا سالا فکر میکردن که هستا و واسه همین اون سازه عظیم رو اینجا ساختن. اما بعدتر معلوم شد که وسط زمین یه کمی اونورتره. برای همین بی سر و صدا یه جوری که سرمایه گذاریای اونجا زیر سوال نره اومدن روی نقطه واقعی مرکز زمین یه موزه درست کردن، یه موزه به اسم اینتینیان. اینجا درست نقطه مرکز زمینه، نقطه 0 0 0 خط استوا. اسم کاملش هم هست موزه خورشیدی اینتینیان یا اینتینیان سولار میوزیم. توی یه قسمت از این موزه میشه با افسانه‌ها و باورای بومی منطقه بیشتر آشنا بشیم. این افسانه‌ها بخشی از فرهنگ و تاریخ محلیه و کمک میکنه تا فرهنگ و هویت مردم بومی اونجا رو بیشتر بشناسیم. علاوه بر اون توی این موزه میشه کلی آثار هنری دید که باعث میشه درک بهتری نسبت به این باورها و افسانه‌ها پیدا کنیم. با اینکه مثل میتاد دل موندو اینجا خیلی پر سر و صدا نیست، اما بین گردشگرای ماجراجو اینجا توی استان پیچینچا نزدیکی کیتو اینجا خیلی مقصد محبوبی محسوب میشه.
ویژگی موزه خورشیدی اینتینیان اینه که واقعاً توی نقطه‌ایه که دیگه وسط زمینه، یعنی خود خط استوای واقعی. یعنی اکثر توریستایی که میان توی میتا دل موندو و دارن دنبال انرژیای خط استوا میگردن، در واقع دارن آب در هاون میکوبن، چون گردشگرای دقیق‌تر میان اینجا توی این موزه تا استوای واقعی رو تجربه کنن، جایی که دستگاه‌های مختلف هم صحت این مرکز بودن رو تایید میکنه. ادعاها و تجربه‌ای که اینجا نمایش میدن بیشتر به عنوان یه ترفند تفریحیه. خیلی دنبال اثبات علمی و عقلی نباید باشیم. مثلا این ماجرای تست معروف گردش آب. جریان آب بدون تأسیس کوریولیس که نشون میده جهت چرخش آب در دو نیم کره زمین متفاوته، یه تست خیلی معروفه، ولی هیچ وقت گفته نمیشه که عاملای دیگه‌ای هم توی حرکت آب نقش داره، مثل شکل سینک و نیروهای دیگه. ولی خب جالبه دیگه، اینور آب یه جوری میچرخه، اونور یه جوری میچرخه و وسط صاف میره پایین. 2 and 3. Focus on the leaves, please. The leaves spinning or no? No, it only goes straight down. در مورد توازن تخم مرغم به صورت عمودی روی میخ گفتم دیگه. تستای دیگه هم بود، مثلا اینکه میگفت واسین من دستتون رو اینور میتونم بدم پایین، اونور نمیتونم. کلا تجربه خیلی جالبیه. تهش هم یه جایی هستش که مهر میزنه تو پاسپورتتون که نشون بده شما به وسط دنیا سفر کردید.